بره توپ نه هندونه محمد هندونه عزیزم حاجه پو زیبا بازویا بچه محمد از زیبا و دخش با زینه هفته رفتن چه بتینه من میره و سبزی کوهی بتینه باز خوب که محمد داره که مایه خورده ای محمد خوبی؟ بده بازی کن بده بازی کن بده بیرو بقل یا اینو بغل اخی نه بازش نکن برات بده دنی ماشی نجام هنی خش یکی شپاد محمد دای چقدر پر فضولی حالیتا پلیس زنگ زیگه و تقریبا یه ساده یا نیرو میخوایم خودت سوال بپرسن در یکم بیم بیا باش بره یک دو سه چهار بگو سلام ایرا بگو بیا بگو مامان چی؟ خیلی از آن خود زده درست خیلی زده نیخشو باش دراش حالا خواهم هندونه خیلی اگه بگید تیم به محمد های هندونه خری؟ محمد نزد نیافته بود طرفه نه چیزی به شکلی میرو خیلی تا یه چهار تا بخونه داشت به سلام؟ آه حواظ تا محمد بیا محمد بیا بنا یه چند مداخل تنیس کن من بیا به سلام برای خواهیم با اینا صاف کنم بیا محمد بیا نیافتی بیا ماما بیا Heavy bomb? Heavy? بنا نبرش داخل خاکه کسی نخش جواب ماما ما بیا یواش باش حساب بخیر یه سی بیشتر بخیر چه چیزی بابا چه پیسی هست نه سیب دام به ماما بابا
لا اوكي او بس خوب میاد تمام ها هست تیپ زیراش سی خرده مهندس هستی آرام مستقیم خدا یا خدا یا اینا بیا تا این تکیه یه دوست نیما حتی نرکندی نه بیا بر بنام بریزش برش بیا محمد بیش تامه اینه بروسم یا تو تنکی نو محمد بنام سرش اینه یا ادنه زنه بکی چند گوشی سیبای زنجی خیلی نام چیه برم معدیه نظام ها بشید؟ نماشید چکو میرو؟ چرا؟ هیمه بود سلام بیا مخورم نه نه ای قادمش لا دو هیمه بیا این هم بیا چه دوست و نه ترسیم بینم بینم محمد زن آقا افراس بگیر خانه بیام نستش؟ نه من نخورم ماما خود بخور ماما یه دقیقه بشید هیدر چه بیتونه؟ شبتمنه نشکنش توپ نی نزدی خوردی؟ نشکنی بیا سی بدمو دخترم سی بیا سی بدمو سی لا بخیر ها خود بخیر یقام هی ما عمري ملا اصلا خدي زوي هر وقت محمدیاته مثلا این تو کله همه سن فراموش کنم هر چی خواسته باشه از شیرینه برا خدیجه نه یه دقیقه چشم اینو بروفم باشه چیکار اینو بروفم نگام بود
سلام کو محمد چیه آقای برادره؟ آقای خاطر همیشه ما فقط آرزوم یه بچه مثل محمد داشته بریم. الان ما اینقدر وابسته محمد رو بیریم جونه میخره اصلا ما خسته بریم تا دکتر بیکار نبیم اصلا این قضیه اتفاق است ما رخ داد از این طرف خیلی ناراحت بودم. باش آقا امروز پلیس خوابه که خبری داشته بود که منم سرنخی چیزی از جو پیدا کرده نکردم. به هر حال خیلی امیدوارم که حداقل جاش خوب بود. اما آقای اخلاقی یه سوالم دارم به نظر شما اگه احیانا ما مثلا جو پیدا کردم اگه جاش خوبی خیلی زندگی راحتی داشت مرفهی داشت به نظر تو برم دنبالش مثلا قبولی کنی بیاد ما زندگی کنه چطوریه؟ اصلا از این قضیه باش فکر نکردم. ببین آقا بهنام مسئله اصلی که باید به پیش بردازین موضوع پیدا کردن برادرتونه. حالا اینکه بعد اون چه رفتار نشون میده رو میتونید بعدا بررسی کنید. در درجه اول شما باید اونو پیداش کنید. اینقدر ساده هم به نظر میرسه که ما بخوایم بهش فکر کنیم. الان اون که بفهم که مثلا ما جوی دویم چه عکس العملی نشون میده. اصلا حاضر حس مثلا بیاد ما وضع ما نتونه ببینه اصلا قبولی کنه که ما خیلی سخته. نماش خیلی محمد خیلی سخته شرایط. خدیجه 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 لازم بیو لازم بیو خدیجه جونو علیا خدیجه خواهدتون با آقای خاطر هم حرف زدم موضوع مهمی هم هسته اصلا ما باش ترکی نکردیم. به نظر تو الان بالفرد شما مثلا درون جو میکنه یعنی همه سیم که کوه زندگی کنه چطوری پیدا شدیم ولی اگه مثلا شرایط زندگی و خیلی خوبی مثلا داخل یه خانواده مرفه زندگی کنه مثلا به نظرت قبولی کنی که مثلا یا تیم ما یا هم ما بریم که و مثلا چطوری جایی یعنی هم ما فکر نیمش اصلا به ایگو مثلا وقتی بفهمیم مثلا همه شرایط خوبیه اصلا کار خوبی که ما باش بگیم که همچین قضیه یا نه مثلا این فکر نکردم. واقعا مثلا فکر نشدم ولی تو حقت مثلا برادرت تیت بود واقعا حق داری. خدیجه شاید زندگی هم مثل ما نبود شاید کلا سبک زندگی همون بریم بگیم تو برادر منی اگر دیدیم زندگیش واقعا خوبی واقعا برای زندگیش راضی بی
اگه خود ترسی برش نکن ولی اگه نترسی حتما باورش بگی چون حق بگی یه چیزیش که واقعا حقت باید بگی سیب میخوری؟ اصلا بس هیچ کن اصلا برادرت چه شکلیه اصلا بس شبیه خودی؟ اصلا ما خواستیم بریم تی دکتر سیغزه بچه داری اصلا فراموش شدیم همه سینه موضوع اصلی ما که خواستیم بریم بچه داری نظرم فعلا بتامون این موضوع چی بود قضیه حل کنیم فعلا یه چی مهمتره باش برای صابره میشیم فکر من خوش به حال بخونیم بپا محمد خود میاد؟ ها؟ محمد خوش میاد؟ تا سب تا اینو به اون بخراب کنش ايوه خالد يا رب جميل انا وسيم ما بش محمد انگار ایده رو بیشتر دوست داره بده سیب بدمو بیار خستی میخوری میخوام دوست ندارم بجيلي بقنيا بخنده It's a child. مزه بیگو خضر عجزي محمد رفيق منه منه یه چیکار می‌کنی سلام بهدی غصب بیا به چیکار توپه بیا سه بدمو ای توپ نیست یه هندونه بیا فنان بیاد سردشی دیمش که نه بیا سردشی بیا من کتون هست بیا من دیگه وارد بیا شبرت اینه اینجوری کن الله پاشنم نه استراش میکن اس اه لی پاشنم الله دی انا يا لا لما تشيل لما تشيله اما شرخت بنزینه کاش کتاب خرید دخل خاص بنا وای فکر کنم دونی کتاب خاص کن یه ایتسینو ماش کن یه ایتسینو باش يا بیا بابا بیم ای بی دی نه Ateş hoş. Ben am hoş hoş بدت خوش. بیا بشیر بیا علی بشیر بیا وای ای شد
سلام خوبی؟ بفرم حالت خوبه؟ خوبی؟ بفرم دیروز اومده بودیم چلانتری. بله سلام درسته دیروز تقریبا بعد از ظهر داخل من داخل در خب من داخل خانم داخل شما بفرمایید بفرمایید ببیش من نترس از اون نترس خب ما خواستی توضیحات بیشتری دادی راجع به اینا. ناصر حقیقتا موضوع اصلی ما یعنی تقریبا یه هفته یه کارمند از طرف بهزیستیه اومد تیم ما اصلا هیچ خبر نداشتیم اومد تیم ما که به ما گفت که اصلا بچه واقعی دویت نیستی دوی من خب متا قبلی که با خدیجه روسی کنم با دویم زندگی کردم اصلا فراسته بعد یه خورده باش مشکل پیدا کردیم سر ازدواج ما خدیجه با ما مخالفت شده ما مجبور شدیم زندگی کنیم بعد تقریبا یه 3 روز پیش یه خانمی به اسم خانم امینی که کارمند بهزیستیه اومده میره که گفت که فراست اومده داخل بهزیستی یه خورده مدارک بین خواستیم از بین برشون بعد ما گفتی که یه پرونده بررسی تا پرونده به اسم بهنامه یعنی که خونده درو ما گفتی که تو بچه واقعی فراست نیستی فراست شما از پرورشگاه بزرگ کرده ما اصلا باورم نکرده که اتفاق هسته بعدش صبح اومد تا بسیار برگه وش بید یا آقای اینا خب مدک بیان امضا و مورم پاش رو بی همه چی که نشوده که واقعا راستی گفت یعنی فراست من از بچه این بزرگ کرده اما یه نکته هستی هستی که گو من هم یه جوی داشتم الان دوش همش چلانتری که بفهمیم یه جوی کنه چون بزیستی که مشخص است کو خانواده تحویل کو خانواده رو بیره پرندش کو مو بیره الان ما اومد که اکثر داخل چلانتری تحویل داد ما هیچ چیز جدیدی داشت نوریم مشخصات که بخیر نشونش بدیم الان ما یه شکایت ثبت کردیم که شما دنبالش بگردین من این کور دقیقاً یومو ماده بقیدم میشه در مورد این فراست بیشتر توضیح فراست مادرمو بیجام سروان بتن تا قبل یعنی واقعیت داره از پرورشگاه شما رو آورده حال یه طبقه که ما فهم بسیمه فراست تا قبل که پرورشگاه هماهنگ نکردیم دیگه کلا اصلا بحث نیست فراست واقعا مثل دوی میدی خب داخل این همه زندگی ما قراره که با خدیجه ازدواج کنم الان نه بله الان مثلا کاری به اینش ندارم فقط خواستم دنبال جمعو بگردیم دوش من کلانتری قرار بگو داخل بهزیستی هماهنگی کنه یه پرسجویی بکنه که ما مطلب خبر شما ببینیم و شما رفتین داخل بهزیستی یا نه داخل بهزیستی هم رفتیم خب بهزیستی رفتیم بله دو سه تا پرونده بی پیچیده هم پرونده شاه خیلی پیچیده درست و ما هم پیگیر شدیم باید صبر کنیم طولی کشید تا بخیر درسته قبول دارم رات برادر تا خب بیشتر درباره اصلا نونستم ما بچه بیان که تحویل بودن که و اصلا چیز خاص یادم نیست اصلا من اصلا وقتی فهمیدم کلا شکن شوکه و بیام اصلا خبر نداشت از پرورشگاه آورد میشه ما گفتیم شاید که فراست یه اخبار داشته بود که الان فراستم اصلا ما ندیدیمش رفته خونه اقوامشون کردن ما هر چی هست باید با بهزیستی همکاری کنیم ما هم بیشتر تلاشمون رو میکنیم میریم با شما بیا آزمایش دی ان ای بگیریم درست ببینیم میشه پیدا شدن ما اول خواستم که و دویم شکایت مثلا و فراست شکایت کنم چه موضوع مخفی کرده اما بعد کم کم نظرم عوض شد چون که به نظرم فراست حق داشت یه موضوع رو پنهان بکرد چون بالاخره ما خب قبلا بچه بینیم در خواستیم موضوع ما گفته از لحاظ عاطفی و روحی واقعا شکسته رو بینیم ما که اتفاقا واسه نونیم چه کنیم الان فقط تمام فکر ذکر ما که جو پیدا بکنیم ان شاء الله پیدا میشه چون ما حقیقتا سیگی ما با پلیس اطلاع دادیم که خود نگران بریم چون که همین خانم امینی گفت ممکنه که در زندگیش خوب نبود در رفاه نبود گرش هم هست سلام علیکم ما هم پیگیری میکنیم ببینیم چی میشه
بعد الان مثلا بیشتر بخاطر که این خانواده ما خود دوست طیف راستیم بود شکلا یه اتفاق بدی هم واسه الان ما خود زیادم نونم که الان مثلا ممکنه جوم داخل یه خانواده بود که زندگیش راحت بود شاید اصلا کار ممکنه که ما بریم مثلا باش بگیم مثلا ببینیمش هم شاید قبول نکنه ولی بالاخره ما خیلی بشناسیم ببینیم چطوریه چه اتفاق شاید زندگیش در راحت نبود الان اونم به یه طرف شما بیشتر جستجو کنیم ما هم جستجو ببینیم پیگیری بگیم حالا شما با بیاین رو یه سوالات مهمی باید ازت پرسیده شه داخل کلانتری آره داخل کلانتری نیاز ما حتما با بیایم آره با بیاین اونجا یه سوالاتی ازتون پرسیده میشه باید جواب ببینیم چی خب من میرم میره شما با ما بیاین بعد جاسم در مورد این تست و این آزمایشی هست حضرت من باید برم آره شما با ما با مثلا توی نیست خود شما برین که الان شاید دیر وقت زینان خیلی خوش نینایه برای خون یا فردا صبح تره شده تا صبح یارم همون که تو ما میرم به هر حال اصلا نکن باز دوان چه هرچی ستر زنی چه اتفاقی خوابی افته ما چه کنیم این خودت خیلی گوشتا بزن بزن خلاص خستم مغنی خیلی خیلی زنی چه مشکلی پیش اومد راسته اصلا جواب تو نمیده چیزی با الان زیبا هم دیدیش الو الو سلام خوبی ها یعنی چه مثلا این پرسیگی تو مرسی چه فکر کردیم من راحتی به همه چیز زدم تا حق منو بخری یعنی فکر واقعا من نفهمم که تو با اون صابونه دست رو یه کاسه هم دست رو که زندگی من خراب کنی یعنی چون من اون چیزه دلم خواستم من رو شما نه اصلا من میته علی من علی نبینم راسته
نه سکم هیچ وقت میخوام دوباره بیام تو زندگی کنم. فقط خواستم به قهرمان بگم. من اومد تو بزرسی که اصلا در مورد این موضوع باش صحبت کنم. نه فراست سی که ممهونمو ببین در مورد سالتون نگم. ببین سیکو فراست نه حق نباید من حرف بزنی. در مورد خدیجه هم باید درست صحبت بکنیم. 100 بار دم بعد گفتم که خدیجه خط قرمز منه. درسته تو در حق ما به دو مادری کردیه و تا ممنونم، اما مده گپو بیام. تو در حق نباید در مورد آینده ما تصمیم بگیرید. یه همه چیز باید خامده بزرگ رو بیمه. حق در مورد ما. نه حق انتخاب با خمه. ما دل میخواد با هر کی خام ازدواج میکنم. باشه خدا حافظ. اصلا منی خواه با طرف بزنم. خیلیزه باش بگفتم که تو واقعا دوی واقعی من نیستی. برام سیستم که همین الان چه رفتی داخل هونش و نتیجهش خیلی داخل شده. ما با چطور متوجه بودی چطور رفتی داخل هونش؟ چطور؟ ما ایگم همون مسئول بهزیستی خوشم بوده اصلا با پراست حرف خدیجه است که ما دونم نیخواست نبود. میگم به هر صورت ما دبا بفهمه که ما دونم که ما کر واقعی نیستم. خود من میخوام ده بیشتر از یام بزنه دخالت بکنه. درست ولی می ایگم به تا همه چیز تموم بود بعد خوش ای فهمه تو همه فهمه چه تو فهمه چیه ولی ایتونه برای شاید زلوی نبیجرده چی تو با جوت پیدا کنی زلوی نبیجرده چی بدونی چی خانواده تو خدیجه ایتنام دست سیه فقط راحتی چه بخاطر همه چی نبگیره. بنام میگم به تا همیشه زنگ بزنه ماش بگم فراست تو دوی واقعی من نیسته. ما ده همه چی خبر دارم باید بلی نه. بنام من فقط وظیفه‌م اینه که تو راهنمایی کنم وقت بگم اینطوری نکن یا اینطوری نکن. خدیجه الانم هر طور خود تصمیم میگیری مثلا حرف میزنم اگه خیلی زنجیت بزنی بگم ولی یه نه بدون که اگه زنجیت فراست زید بدون هزار تا مانع اینه زیر تو. دوست دارم وقتی این فهمه که مثلا من همه چی خبر دارم عکس العملش سنه این خامنم که سیته واقعا این همه من اصلا اذیت کرده. فوق زیاده عکس العملش هر طور که بود آقا اصلا پشیمونو بود هیچ چیزی درست نیابوده نه. تو فقط تنها راه اینه به تا همه چیز مشخص و معین بود بعد هر کار اگه من الان جمعه بدیرمه یه چیزی مثلا در مورد جمعه بدونستم الان راحت ترسم همه چیزی مثلا تازه خوب بشه. همه چیزی و این بذارم تیاش. خب آفرین درسته. خب نی خب این جمعه کو بذارم خدیجه من کوی جمعه بذارم. فراست هزار تا مانع اینه صد راه تو چه به جود نرسید تو حالا میشناسیش. بعد امیدوارم زیتر یه خبری و جمعه پیدا کنم خدیجه. یعنی امیدوارم فقط. این دل. خب خدیجه همه روز تا ما با آقای اپراتور برم خب برم داخل کلانتری و بیام من چش فید همه برام بهتر برم به صبح وقت میکنم برم. باش زیبا تا بیای در تامرم بیام در تواصل فقط بنام سکم من الانم وقت میگم مسئولیتونه نیجوم چی به فراست خدیجه سکو باور کن سکو من همه شنوت بتون خب اولویت اول زنده ما خطیه خب دوست نام چه رابطه و این زندگی مشتری موتو با هیچ چیزی خرابه حتی با که من فهمیستم خانوادم چطوری و بیاد چه اتفاقی به هم زنه ولی باز من نمیخوام تنه از دست بدم. تازه هم باش حرف زدم خط قرمز من خدیجه یعنی خط همدونی. اما واقعا دل میخواد هر چه سریعتر این بفهمم که جوی کیه. بنام اگه تو خیلی هر چه سریعتر باور بفهمی کن باید دور فراست خط سکو خدیجه تلافی تمام این همه موشه که این همه مثلا ما که سخت کشیم مثلا 3 با همش سج بدرام فراسته میتونم مثلا یه قراردادش بگذارم. تو میخوای با فراست مثل فراست رفتار کنی
چیکار دیگه کنم؟ نبا مثل کراست بود. هر بلایی که کراست باشه هست تو. اما برم تو نیست. من داخل خودم میتونم. من داخل. باش. سلام.